قبرسه، جزیره‌ای که تقریبا هر خونه‌اش یه قصه پشت خودش داره. اما امروز میخوام جایی رو نشونتون بدم که فقط یه اقامتگاه نیست، یه تیکه زنده از تاریخ این جزیره است. خونه‌ای که یه زمانی 3 خونه جدا از هم بوده تا وقتی جنگ شروع میشه و همه چی عوض میشه. دیوارا فرو میریزه، خانواده‌ها میرن. این 3 خونه کم کم تبدیل میشن به یه خونه واحد، خونه‌ای که هر وجبش خاطر است. همه این قصه ها رو از حرف زدن با صاحب این اقامتگاه فهمیدم. قهرمان خودش یه داستان جداست. مادرش قبرسیه، پدرش ترک. زمان جنگ پدرش برای دفاع از ترکای قبرس وارد جزیره میشه و همین شروع زندگی این خانواده تو قبرسه. هر اتاق این خونه یه ماجرا داره. قهرمان برام تعریف میکرد یه روز یه مرد از استرالیا اومد جلوی پنجره ایستاد که زمانی خونه کودکی خودش بود. قهرمان دعوتش کرده داخل، اما مرد گفته میترسم خاطرهای جنگ دوباره برگرده. قهرمان میگفت بعضی شبا وقتی چراغ خاموش میشه حس میکنه خونه نفس میکشه، انگار داره خاطرهاشو مرور میکنه و همیشه یه جمله رو تکرار میکنه: این خونه هنوز یه جای خالی داره، یه داستان که هنوز نوشته نشده. شاید این خونه منتظر آدمیه که قدم بذاره داخل و پایان این قصه ناتموم رو کامل کنه. شاید اون داستان تو باشه. این خونه برای خیلیا غم بوده، شادی بوده، زندگی بوده و حالا دوباره شده یه جای امن برای مسافرا. جالب اینجاست که فقط تو 3 ماه اخیر رزرو این اقامتگاه تو همه سایت‌ها یهو بالا رفته. نه به خاطر اسمش، نه به خاطر طراحی خاصش، همه چی به خاطر شخصیت خود قهرمانه. خودش میگه مهمونا ممکنه اسم جا رو فراموش کنن، اما آدمی که میزبانشونه رو نه. صاحب این اقامتگاه همیشه قلبش برای قبرس میتپه. اینجا رو فقط به عنوان یه اقامتگاه نساخته، میخواسته عشقش به این جزیره رو به آدمایی که پا به این خونه میذارن منتقل کنه. کاری هم که کرده واقعا خواسته. مکانهای معروف قبرس رو با چاپ 3 بعدی شبیه سازی کرده، مثل برج ایفل یا برج پیزا، اما مخصوص قبرس. اینا رو به عنوان هدیه به مهمونا میده. حتی رئیس جمهور قبرس و بعضی چهره‌های مهم ترکیه هم از این هدیه‌ها دارن. اینا فقط سوغاتی نیستن، یه تیکه از تاریخ قبرسن. یه چیزی که منو بیشتر از همه شگفت زده کرد این بود که قهرمان همه کارهای اقامتگاه رو خودش انجام میده. از گلکاری حیاط بگیر تا چیدن اتاقا، برنامه‌ریزی، تمیزکاری، در حالی که یه شغل دیگه هم داره. میگه این کار عشقه، کار نیست. وقتی وارد اقامتگاه شدم اولین چیزی که توجهمو جلب کرد قشنگی فضا نبود، حس صمیمیتش بود. یه حس عجیب، انگار اینجا سالهاست آدما رو تو خودش جا داده، آدمایی با قصه های مختلف، و این خونه همشون رو نگه داشته. این اقامتگاه رو میتونیم با صبحونه هم رزرو کنین، ولی اتفاقی که میفته اینه که صبحونه توی اقامتگاه سرو نمیشه. باید بریم به قلب شهر قدیمی فاماگوستا و اونجا صبحونه‌تون رو میل کنین، به یه فضای جذاب دقیقاً وسط تاریخ قبرس.